دوره آموزش جامع بلندر از سطح مقدماتی. بچه‌ها این دوره 7 فصل داره که توی فصل اول یاد میگیریم که چطور با رابط کاربری محیط نرم افزار، نماها، نوار تایملاین، ابزارهای حرکتی، آبجکت هامون توی صحنه، شخصی سازی محیط ورک اسپیس و تمامی مفاهیم پایه و اولیه که مورد نیاز هر هنرمندی هست و میخواد پا به عرصه تیردی بذاره آشنا بشه. از پایه این که چطوری یک مدل سه‌بعدی بیاریم و قسمت‌های مختلفش رو از هم دیگه جدا کنیم، چطوری خودمون مدل سازی رو یاد بگیریم، کاراکتر خودمون رو طراحی کنیم و بهش متریال بدیم که البته خب اینو توی فصل سوم انجام میدیم. بخش‌های کلیدی مثل آبجکت دیتاها و مدیریت صحنمون، با اسید براوزر کار میکنیم، نورپردازی توی صحنه رو انجام میدیم و با بخش مهم و کاربردی اسکای تکسچر آشنا میشیم. توی فصل دوم میپردازیم به اصول متریال شیدینگ و ساختارهایی که ماهیت هر رنگ از عناصر مختلف رو در بافت تکسچر بخوایم پیاده سازی کنیم تا به اون درک درستی از درست کردن متریال ها برسیم. با بخش جذاب دیسپلیسمنت کار میکنیم که بفهمیم چطور به زمینمون جزئیات واقع گرایانه بدیم. بعدش هم یووی کردن و آنرپ کردن رو کامل یاد میگیریم تا بتونیم هر چیزی رو آنرپ کنیم و محصول مورد نظر رو ارائه بدیم. توی فصل سوم با ابزارهای مختلف مدل سازی کار میکنیم و مدل سازی رو از پایه یاد میگیریم. با انواع مودیفایرها که چطوری مثلا آبجکت هامون رو دیفورمه کنیم، اری کنیم و هر کاری که نیاز باشه. ابزارهای کرو و تشکیل اشکال هندسی و در نهایت مدل سازی این کاراکتر کارتونی رو 0 تا 100 انجام میدیم. رنگش میکنیم و یاد میگیریم که چطوری میتونیم با تکنیک شیپی کار کنیم، مثلا میخوایم چشماش رو حرکت بدیم و یا دهانش رو تکون بدیم. توی فصل چهارم میپردازیم به فیزیک، همینطور که میریم جلوتر مباحث جذابتر و گیراتر هم میشه. قاعدتاً خیلی عاشق اینن که چطوری توی بلندر میتونیم به مدل‌های سه‌بعدیمون فیزیک بدیم و انیمیتش کنیم. خب من اینجا شما رو با تمامی مفاهیم و آیتم‌های فیزیک آشنا میکنم که چطور بتونیم فیزیک حرفه‌ای رو انجام بدیم. فصل پنجم انیمیشن پایه، گراف ادیتور، کی فریم دادن به آبجکتامون و آشنایی با تمامی مفاهیم هندل تایپ، اینترپولیشن مود، برای اینکه بدونیم چطور میشه انیمیشن نرمی رو توی صحنه ایجاد کنیم. ریگ و استخوان‌گذاری توی کاراکتر و ابزار مهم و کاربردی ویت پینت، ریگ کردن کامل ماشین و در نهایت انیمیشن دوربین، کار با دوربین و کارگردانی صحنه، سویچ کردن بین دوربین ها. توی فصل ششم هم یک صحنه جنگلی و مه‌آلود رو درست می‌کنیم. با توجه به چیزایی که یاد گرفتیم میایم و صحنه‌مون رو درست می‌کنیم. همینطور با مبحث جذاب VFX و ترکینگ ویدیو در بلندر آشنا میشیم. و در فصل هفتم، فصل آخر، میریم سراغ پروژه نهایی. 0 تا 100 مدل سازی چراغ قوه، تمامی هوش و خلاقیتی که بلدیم رو با استفاده از ابزارهایی که یاد گرفتیم میایم و چراغ قوه رو میسازیم. یووی و آنرپش می‌کنیم، بهش متریال میدیم و در نهایت با موتور رندر سایکل و ایوی آشنا میشیم که چطور بتونیم یک خروجی با کیفیتی رو داشته باشیم. و من در تمامی دوره در کنار شما هستم تا پاسخگوی سوالات شما باشم. پس تو این دوره میبینمتون.